سلام زنه خانم خوبی؟ سلام عزیز دلم خوبی؟ زینب خانم؟ زینب خانم من رفتم رنگا رو بخرم ولی بلد نبودم. با استاد هماهنگ شدیم دیگه رفتیم رنگا رو خریدیم. من 2 تا از گالون رنگا رو خریدم گذاشتمشون بیرون. زحمتی نیست بریم بردارینشون و بقیه رنگا رو استاد پیش استاد هستن. وقتی فردا که اومد میخواست خونتون رو رنگ بزنه با خودش میارشون. دست در نکنه. خیلی ممنون ها تو بخش نمزام تو بیدید. خیلی ممنون سپاسگزارم. دست در نکنه. بیرونه؟ بله. خبرانشون یعنی خواستم آمیتان استشاری شدم. دار بشه دامش 2 تا دار برش مونده و چو اکنم سرش این اکنم سرش حالا هم اگه بیارم باش. ماما رنگ دیگه فردا یا رنگی کنی تا رنگی. حالا زینب خانم استاد که بیاد فردا کارش تا نیمه شب طول میکشه. باید یه چیزی براش درست کنی یه غذای چیزی و حالا فردا خودم وسایل میارم دیگه خودتون زحمتشو بکشی یه غذای درست کنی. دست دارم که خیلی ممنون بخش میزام تو بیرم. حالا یه پیلتیانا میشه بخوام را موقعی چیزی بیام درست کنم زشتمی بود. حالا جا زحمت شب چشی دست دارم که خیلی ممنون. باش بخش بازم زام تو بیرم. نه چربی. بفرمایید زینب خانم شارژ کنتون رو بلاتون آوردم. دست در نکنه. نمیاد میسوت میزام تیوی میگفتیم برای دش میشارس. نمیدونی میشه. شاسکن گوشیه ها. چی؟ دست بشو. میام دست بزنیم ها. این خیلیش. شاپ تمیام. مامانی دادی بموده. لا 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 لا. آیانی قوره برا. من تا بیشتر جوان دوست دارم زیاد سرزا نیاستی. بله. خاطر میگه بشه میشه جوان. بیام بیام. میرو. شیت تا درام میده. Surprises?
عاوزين بشوي فوق بشوي هاي هانمان مستقبل آنها دوست داری مامان؟ خب نمیدونم بیا بترین برخه بزنی؟ بیا مامان بترین لطفا تدل الساس شغلت تصير تعمل ما نمشي عشان نخش كلام ستنير زمزم كلام ماكو لا شنو سابكم ما بتصير همسایه هم راتویار مثل انبوری امان انبوری مون این انبوری با اون انبوری یکی خانم راتوی مثلا به تلیه چند پلیتشون میخواد بتصیرشون یانسترش بندی و بچهشون بود مکنی چون انبوری مون مثلا به تلیه چند Başlattı. Şöyle oldu. Böyle de var. Sacco. Dov'è lo succhi? Lasciate fermi. Tutto lasciate بیشتر نمی‌بینی دامش. بکنم بخن. بیشترش من خندید. مارکو. مارکو. خبیزه. خواهی زیت دیگرن.
دست بعد ام. Ben şu böyle şu. Şunu. Tam tüm böyle. Ayhan messe. Az aşkına. Hadi. Hadi. Selam. Kabul istiyorum ben. Kabul ettiren ben. Ay hanımın. Du bist ja was genau. Und so eine Brücke mal. Guck nicht, ja. Den Haus nicht. تو رنگکار گفتش تا شب کار داره ها؟ بله. یعنی صبح روزی بری صبح و سیریه در منو در ها؟ بله. دا باز هم ازیتی باید میشوده انزو خیلی رسیده یعنی دا ایجاد این اقا هم هستن Tamam şöyle drop inle. Ama orayı drop. Hadi. Yarım. Yarım. Tamam. Buraya tam ne bilirsin? Tamam. Ama bak babalar rozika. Babalar da baş rozika.
زینب خانم میخواستم براتون یه ظرفی بخرم ولی متاسفانه اون پول نرسید. حالا ایشالا تو آینده اگه پول اومد تو دستم من براتون یکی میخرم. دست در نکن، خیلی ممنون. لا اشکال نداره. دست در نکن. باش. ماما گوشنت دیده من یه دست خیلی شش برو اینجا تا دارو تمرینت و تومونت آنها نمیشورم Ja. Mira. Damit kann ich besonders haben, ja, okay? Du willst jetzt das 70, aber dann schon im Schuh, der Tanz. بشکه بالا که رو داخل بشکه باش.
تو صداش میدی؟ بله زینب خانم انگار یکی داره صدای مصطفی میکنه. بله میخوام تو بخره دارم بله بله خب بفهم این زنده کنم بله ها؟ چه خیره تو؟ بابا مفتی خیره مصطفی نیست؟ صد مصطفی داری؟ اینا مثلا صد داری؟ مثلا نمی‌دونم چه داری؟ اول بار تو سیمه بگو خونون خالی کردی و کرد اومد میرو بابایی؟ کیزه بکنه تو؟ ده کار دارم؟ من تو بشنزم اومد سیزه تو اینا اومد سیزه تو میگو بسیله برداشتی مو میرو یعنی مصطفی بگو مرجان بیا میرو تو نه مورو باز دوباره خیلی برای دیده مصطفی خاموری شکلش بده به ایران اول بار تو کار من ناشته بو خب اول بار تو ما بگو او خونه نه تو سیسه خالی کردی جشت اومدیم شیرو تو سیسه تو انا اوه این سیسه تو انا یه خونه منه منظر این که من ادارهش کردی؟ نه خونه ما خونه خونه مال خطی یو ایرو ادای منه مسخره کنی باور نی که نخوام برات توی خونه ما منه که برای کاره تو بیل اداره یه نعنی پیدیزه اینا یه مال خطه ادا ویکنه مشتبه کوره نی نداره مسخره کنم ایگاه خونه مال منه خدایا مصطفی کنه مصطفی از این رخ خونه شفروخت رخ حتما خیلی بگوی خونهش هم تا خریدی نه خودش هم نخریدم پیل هم چی پیل نه که بخواه خونه نبخرم تو سرت پرت نگو همه حرفه دیت همهش گیرویه مصطفی هدف کنه توی ایگاه مصطفی خونه چطور شفروخت چطور راضی که انبار برات ازاره ایگاه مال خمه خواب را تو باور نکنه مال خمه خنده ایگاه که مسخره بازی الان سیمو بگو اومه ایری یعنی خیلی بویست یعنی اومه ایری ازاره یعنی و در یعنی بسرت منه بویه من نه خونه خالی چردم من نه همونه بیری من نه باید کو بیری من نه وقتی اینا ساله بیاری مرام ساله بیارم اومد تا تو نیدینی همه سینه بردی یا خورده و ساله هم خواستم بیارم همه سینه همه کرد و ما تایی سینی از همه کنسل کرد تا فهمه سی که اومه نورنا از کنسل شو کردی فقط میخواستیم نه اذیت چه ربطی داره خواستم تی بسیلم بوم زینب بگو چی تا الا اولین خونه خطه وکی اومه ازاره خب بگفتی تا با هم بیمه میرو پیل ازارش هم با میده این خونه مال منه اینا این انبار کرایه مال منه این اتاق مال منه امین نو هیچ زیدی صحبتی کنی یا آبا تو فکر زور اشیایی این خونه مال منه خود چطوری این خونه نتی سید چطوری ایسی این خونه با اون کلبه با آوز زیرم خب الان فهمیستم که حرفت کاملا جلویه آخه این خونه با اون کلبه که متکویه قیمتش یکی که تو بخیر اضافه سراسر بزنی چقدر پیل سردش چقدر داشتی که بریش حداقل $3,000 باید بریش سیو؟ نه ما با آقا مشتبه صحبت شدم هیچ مشکلی نداشت خونه با هم آویزه زدیم رفتیم خواهم برات رفتیم و چی رو بکنن کارش انجام داد الان سر خونه به نام منه او کلبه به نام مشتبه نو چقدر ارازی باید آقا تا باور نیکنه الان از حسودی خیلی بتره چی نه من از حسودی نیخوام بتره چون چون دونم همه شاید جوی کنی باور نیکنه زینب امیده دوران گرشت داده تری الان فکر نه ایره در زمین داری نه هیچ الان که اومه ایره چه التماس مجتمع نکری برش تیشه بیا داخلی انبار از اون التماس چکره چی برش بیا داخلی انبار نه عزیزم
ده این خونه مال منه، این انبار مال منه. ده ندش به نام من. الان از مصطبا از اینجا رفته که دینا یه صابخونه ده ایره. این صابخونه هواش بگوید زابرتیه و تا اصلا زانیه. الان تصمیم برو. الان جدی. این خونه ماست کنی. مصطبا استوری راضیابی این خونه نبا اون سراسر بزنی. و چه دلیلی راضیابی؟ چی حاضری بو $1000 حداقل به هیچ چی نخواست و بسونه باید $1000 تو سر بشه. حدا اگه تونه ایزگام کردی و فلان و بهمان بیساری رو $1000 حداقل باید سر بشه. چطوری راضیابی او $1000 بتونه سونه؟ هی ایگام این خونه نه با اون خونه معاوضه زیرم. یعنی الان خونه ماشین. یه چیزی تام بگم؟ زمینی که اون نه مال. 250 متر از اون زمین مال. خنده. انا بکوره باشه؟ یه را. بتانیش ندارم زمین نه بتانیش ندارم یه؟ اصلا تو داری 250 متر زمین ایران چقدر پیله؟ دیدی من ترسم با کمش بیدند یک مصطبا و اندی $1000 پیش پرداخت برام 250 متر زمین ایدمت بقیهش هم قسطی مای $500. میگه خب الان من زمینم دارم سیبت سیدم تو چه دوری؟ هیچ یه آواره بدبخت هیچ یعنی نیست دیگه خیلی خشتی رویا بافی کنی؟ بتا نشونه دارم بیا بتا زمین من نشونه زینب یه دقیقه وایستی؟ ایگو ایا خیلی منو مسخره کنی من اصلا وقتی کار نه ها با تو درو کنم؟ نه خیر. یعنی 250 متر مکعبش مال منه الهی باور کن باور میکنه ده فرسه کن دید خاطر هوا منه داشت مباکمش بیدن یک پرسم ایزدین هم خیدایی کنم سیبت سیرم لب زاده هم او طرفش هم دامه لب زاده بتنم بعد آینده بتیلم یک کاری انجام بده آینده شو یک تربوزی خونه می چی بخوام بسازم اون ترو الان باز باور میکنی؟ زین یعنی چی گفتی امو چقدر شانس چقدر دیگه حالا بگه خود بدی مو عشقش باور میکنی باور میکنی؟ زمین چی هیچی ما حتی باور میکنم که بته سبوی اوی تچه کدمه اوی تچه خونه نه انبار نیستی سه چیز بهش بری عصبانی و بیده خانم فراتو عصبانی نو بیدم سکا هلیکی حرف ننمتیم ما خب ما و تیگام این زمین ایران حداقل هیچی که نوزه با توجه به قیمتی که من این مدت گرفتم این زمین با این متراژی که گفتی حداقل $20,000 از کور آوردی $20,000 خب درسته $20,000 پیش اصلا زمینی که دیده به زاره به طرفش خیابونه بیخم بیشتر هم باید چطوری تخریبی کور آوردی کور کم هستی کمک بینندیل کمک چون چدن پیش پرداخت دام مشتبه پیش پرداخت چردی قلومه که دارم ادام قلومه زمین دارم هنه هم سنت چه دارم بچه که دروسی قلومه دارم صدقه قسته چه میدی؟ میدونش صدقه قسته کاری که میدونش دیگو میدونی قسته بهتا یک کار
میتونم یه قصه تا رو؟ قصه چه باید با هم کار کنی بی زنده مونه باید ادام چی فهمه چی میده خونه دارم زمین دارم این میگه بیا تا با هم قصه رو بریم ما قبل از یه چه تا زمین چهله مطمئن نیستم خب بازم به تیگم باور نکردم که این زمین مال تو بوده او خونه ندارم بازم اجاره دوری من زندگی کنی خب ولی به تیگم بیا تا با هم اجاره همون خونه پرداخت کنی این زندگی کنی به چه نظر زمین هر موقعی که دست موازو یه زمین یعنی سنت قصه ایمنی کسی ایدمون به زمین خبه به مرور زمان یه خونه کسی راست امید آسکان به داخل کوهستان بیرون حساب جامعه گفت اشتباه الان با امید خدا و تو بچه بی‌نظیر زندگی به پیشرفت کرده الان اتاق داخل کوهستان ما راتو از شهاده خان راتو من قلمومه نرانم سند نرانم علی زینب خانم خان راتو بوده میشه شاهده در نه و تی برگردم دوستم نرانم من میخوام یه به زندگی الان ببینی چی نخواستم اینو وزاستم خواستم از ساده از محفظه رو خواستم بدونیم من همین ترام من این ترام زینبو الان تو چه داری؟ الان نمونه ترسی ازارت کنی؟ ها؟ حرف راسته بزن ترسی مونه ازارت کنی؟ خونه نمیر فعلا دنبال خونه نبید الان اون روز خواستم بیام یه تیم مشتبه یعنی مشتبه خونه او خونه ازاره غش بسونونه بود باز دوباره خواست بیام التماس مشتبه چونه بدش عزیزان سکن مشتبه که در از زیر رفت من پیش یه چوبه خیلی گوی ایره ازاره خده ایچی خده مال منه اونو هم مال ای صابخونه ایچی اصلا وقتی نید صابخونه اصلا درازه تنباش صحبت چدمه هیچ که خششت نیایی خب بندومی من از ایدیه ها ری دوباره فسلتی چه دیده مردم فکر ده هیچ که جابت نیدی یه چیز نفهمیستم یه لحظه سب کن گفتی مشتبه انبار فروخت تو درسته؟ اوسه خونه نفروخته کی؟ صابخونه میرم خب پس صابخونه خیلی هیچ که نبید داخل اتاقی هیچ که نبید اون کجا؟ بان کردم هیچ که نبید چا و خوب بود کوله رو نبید جنسه بید کوله رو زیر و خور رفت باسترای کوله نیشته این را سر کار بعد بخت صبح زیزی ایسی را سر کار سر زوریا و خوی را باز باره ایسی را خب یه سال یه مشتبه چطوری خونه نفروخته و هو بعدش انبار فروخته و تو همه ای بود سند میگوین نامه اما یه سند بیشتر داری نه عزیزم موقع عاطفه اول این پیشنهاد من دابی چه خواست نبرم این خونه نه سند زرا جو بیستش عاطفه ها عاطفه گه اشتباه کردم امید فریبم دا اشتباه کردم غلط کردم این حرفه ما فریده بو اخشم ها گه فریبم دی بو اخشم این حرفه کاری همی کناش امید مزدون نیامدن قبلا من گفت بعد مشتبه سند شده داشت اومد مشتبه و من گفت چو این سند یو با این زرای یه سند زرا کار این خونه داره و انبار از سند زرا کار داره بعد اقا قبول نشه خدا همشه باید بریم صاحب خونه گفت ده باید با او انبار هم حسابش کرید چون 37,000 دلار نه 40,000 دلار قیمت خونه ده 5,000 دلار به خاطر انبار چند چه مشتبه به خاطری ما 5,000 دلار شه ده فروخت شش چون دراسته نداره یا دراسته نداره الان نه مجبور آمد توضیح رو نه خب یه لحظه صبر که دونو مجبور نیستی توضیح بیه هی نیخواه بی مجبور هستم توضیح بیان یا نیست بعدا یه چیز سیما بگو الانه انبار مال خود بود درسته؟ ها زمین هم به صورت قصی خریدی ها قلومه دارم کردوم پیش پرداخت هم پرداخت کرد خب پدر خبرش چی دیدی؟ بعدش خواهم سکنم آیده بچه درست بچه پدر میخواد؟ نه پدری مثل نیخوان متصمه؟ تسته؟ دیمان بدترین شاید بید شد دسته بگنسی سعرز کنم و خدمت مو دما هم نبی که تید نبینم خب الانه یک ماهی که من بحثم دنبال تو که هیگم باید بیا خب
یعنی اندازه اوی تایمی که دنبال که بده چرنوبی اندازه همون تایم رو رسم دنبال چقدر یه خیلی کشش تو ذاتت عوض بشو نیست عزیزم. الان هرچی فهمیدی زمین دارم تو دارم خیلی ارزو ببخشم. ایگه خواهم پلا تو ایگه نیت قصه رو پرداخت کنی بیا تا باز باید برگردی باید خب قصه رو پرداختی کنم. خود کوریوری خود نیت الان خونه ازاره کنی خود برای بنیش. نه ایترام خونه ازاره کنی بگه خب ای لازم بویه ایترام همون زمین بنام سی فروشه بگه خب هر طوری رو بیره بفروشه بش هدا خونه میترام ازاره بگه خب ولی اگه موافق بود بگه خب بیا تا برگردیم با هم من همین تو زندگی کنیم این زمین هم قسطت شه سندش نام خود بود بگه خب سند شبیه نام خود بوده و قسطش هم با هم پرداخت سندش هم نام خود بود چه نگیم کلایی مثلا خواهم چله چی که بان قصه رو پرداخت کنی؟ ها نیاز تو ندارم. با هم زندگی کنیم من نیازی تو ندارم. الان از گفت گم که برام مشت باید چه ایرانی تو ایش کن زاد میده تو. خب این بچه‌ل الانه این بچه‌ل یعنی فشی کنی این بچه‌ل نیازی پدر نداره نیازی تو نداره. خس پدری نشه دیستیش بیست وقت. که الان که پدری که نیستیش. خب من الانه خواهم بچه ما با خواهم وردام برم بوری کورو. شکایت نمیکنم بوری که کورو. 2 روز یا 2-3 روز بچه‌ل دونه ورداشت یه بوری خیلی کورو. خب بوری کورو. با تو چی؟ و من چه خواهم پراتو. الان گوش ندارم. زنی سیبیچی جلوم بیا برو. سوری سانه گفت. گی موقعی که این بسته باید خود چه جای مکان داشته بود. جا داری مکان داشت. تو رفتی نه رفت ندارم نه گفت گم کن. گفت گم کسی کو به خوبی. گفت گم. زینب بای من هم ذره دعوا کنم چون خوبی آوردی آقا به بچه من نمیمد باری جا نیاری هم موقع جا داشتی بعد بیا مثلا نشون به هم بره جا مکان بعد بیا مثلا و آمیتا یا میبینیمش بعد اینو آمیتا رو واسه الان تو جا مکانی برو زینب بای زندگی کرده چرخه باش تو باش نه هم بچه ببینم ببینیشو ببینم زی ببخش هم بچه من با خون بود یعنی الان داخل بوستان یه زنگ دارم پلیس یادآوری کنم میتونی هم وقت زمان مکانی داشتی باتیام ایبینو بازدید شیکنو او سی فرماش من خط بعد اینو بتونه بودی باش فعلا انگشت ما زیر دندون دناوردی سر که تا دو موقع من برسه باشه بتونه خوبی سیتون ایرو سیمی نگفتی چی خیلی یه 2 روز بچه مونه اصلا نونو با کار داشتی بود مخه داری بابا صبح با معمولی ایسی میامون از خیال دارم بک بتونه ببوس خوبی صبح با معمولی ایسی میامون باشه؟ صبح با معمولی زینبه بایی روزی چی؟ تلوفی همه این نسخی دارم تازه فهمه اصلا آدمی که اگه پول داشته بود هیچ که نه حساب میکنه یه آدم خودخواهیه کدر کدر سیسه مشتبه بیل چرا؟ و داخل یک مشتبه کولر داشت داد و داخلی اصلا کولر نه ولی این وسیله لنگل مشتبه حتما کولر این مشتبه نه عزیزم کولر ما کولر ما خطه؟ خوبه موقعی که عاطفه پیر داشت ما داشت میانه بید چه و الان میگی پیرو برم دست کوپی یه خویه صفی داری بالا استاری این صفیده بالا سره خب نه نازوا میگه خب آقا من نیخوامت تو برگردو نیخوامت برا با خاطری بچه کوپا برا
خیلی حسا منتظر معمول بود معمول یاری خیلی بگوزه معمول یاری تو بسید منه میگه خب دور از ایشی من بدونم برداشتی فرار چید فرار چیدم؟ فرار نشیدم تو چه کاره ای اصلا؟ اصلا به چه خیسی؟ برم هده صبح که معمول رو مصیفم باش پدوفیل که رو بگیم کار کنم این واسه بتونم شروع تو دیدی اول بار که خنده سه مسخره میشه؟ بله. که دوی کنم اینا چی فهمیست چو مو زمین خریدمه این خونه ندارم اگه تا برگردیم و هم با هم قسطه پرداختی زمین فروشم با هم قسطه پرداختی بله. شکلی بخشمش زینب خانم به نظر من هیچ وقت بهش اعتماد نکنید. نه خواهم رافته باید آنمی که من اعتمادش کنم یه فقط ایخوام اینه مشناس یا ما قول است که اینه بخشم بعد فریب میده من اصلا هیچ زمان اینه نی بخشم بله دیدید از اینکه شما زمین رو خریدی چقدر عصبانی شد. ها رافته باش معلومی اول خیلی مسخره میشه فکر که دیرو کنم موقعی که از نو سند دارم بعد اون موقع فهمیست اصابش خود دو بیش بله. با معمول یا با معمول خیلی بیته Explode. Olha para o cerejo. Olha o móvel. Dá para pensar não? آها نمیبرش سلمان خیلی است میبرش زینب خانم زینب خانم میخواستم یه چیزی بهتون بگم درباره سینک دیروز هم من فراموش کردم که بهتون بگم بعضی از بیننده ها گفتن اون سینکی بود که قبلا عاطفه خانم بهتون داد بله گفتن که بیاریدش که همینجا دوباره که اذیت نشید تو درست هلا قبلا الاخ نیستش رو قبلا عاطفه دام بی نامش بی داخلی یا هدیه ها یعنی داشت بیامو بله ولی خان پلاتون میدیر بهش داخلی انبار بالایی بی اما خان پلاتون زشت الاما زد باش تو میچه اقا مشتبه بخوام بگم سیچه برام چون کلی وسیله هم داره صابخونه گو این وسیله کلن بال مشتبه هم انبار بالایی هم دوبنی بعد خواهد قرار بیه کامیون بیار باش رو بزنه بوش هلا او سی چند داخل انبار ولی من باش تومنی هلا وش بگم چون خیلی که من چون چه چند وقته در ریم نیست وش بگم چه سینچه بمیتونه اله چی بیارم هلا هر موقع پیلو من دستم چی پیش داشته بود چون سینچه خیلی پیل خیلی جرونه بله هلا هر موقع پیشو من دستم بعد اون موقع وشیدون چه برام پیشه ایدنش چون اله زشته چی وش بخوام چون تا آدم خیلی چی وش دستم زشته
با شرفتون درستی. زشته. دست بیننده در نکن چه من فشمونه خیلی ممنون سپاسگزارم. بله. من تمام رو میدارم. عزیزم سلام خیلی. بیایید. سلام خیلی. خودم اینو خوش بگون. بزرجت میکنم